حداقل دستمزد 487,000 تومانی کارگران ایرانی را راضی نکرده است. فعالان کارگری و کارشناسان اقتصادی خواستار بازنگری در این حداقل دستمزد شدند. آنها حتی به شکایت از دولت روی آوردند. شورایی که زیر نظر وزارت کار و دولت فعال است، اسفند ماه گذشته حداقل دستمزد کارگران را برای سال جدید افزایش داد. حداقل دستمزد کارگران در سال 91 390,000 تومان بود، اما دولت با افزایش 25% این حداقل را به 487,000 تومان رساند. تعیین حداقل دستمزد کارگران به این دلیل اهمیت دارد که کارفرمایان به کارگران خود بر مبنای آن حقوق پرداخت می‌کنند. فعالان کارگری می‌گویند زمانی که تورم 30% است، این افزایش فایده‌ای ندارد. بانک مرکزی تورم را 31% می‌داند، اما منابع غیر دولتی نرخ واقعی تورم در ایران را تا 50% هم ذکر کردند. حقوق کمتر از 500,000 تومان و خط فقر 1,000,000 تومانی. چند سالی است که دولت احمدی نژاد به رغم بالا رفتن قیمت نفت و درآمد بالایی که داشته از اعلام خط فقر خودداری می‌کند. اکنون فعالان کارگری می‌گویند وقتی خط فقر بیش از 1,000,000 تومان است، حداقل دستمزد حدود 500,000 تومانی یعنی کارگران تا اطلاع ثانوی زیر خط فقر خواهند ماند. برخی از نهادهای کارگری چاره را در شکایت از دولت دیدند. آنها به دیوان عدالت اداری اعتراض کردند تا مصوبه دولت را لغو کنند، مسیری که شاید طولانی باشد. و از سوی دیگر محمود احمدی نژاد به گفته منتقدانش نشان داده که به دستور دیوان عالی چندان متعهد نیست. به گفته همین منتقدان در ماجرای عزل سعید مرتضوی مدیر عامل تامین اجتماعی با اینکه دیوان عدالت اداری رأی به عزل او داد، اما احمدی نژاد آن را نپذیرفت. قوه قضاییه جمهوری اسلامی به شکایت کارگران برای لغو مصوبه تعیین حداقل دستمزد در ایران هنوز واکنشی نشان نداده است. آرش سیگارچی، صدای آمریکا.